ضحاک. چو ضحاک شد بر جهان شهریار، بر او سالیان انجمن شد هزار. سراسر زمانه بدو گشت باز، برآمد بر این روزگار دراز. نهان گشت کردار فرزانگان، پراگنده شد کام دیوانگان. هنرخوار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. شده بر بدی دست دیوان دراز، به نیکی نرفتی سخن جز به راز. دو پاکیزه از خانه جمشید، برون آوریدند لرزان چو بید. که جمشید را هر دو دختر بدند، سر بانوان را چو افسر بدند. ز پوشیده رویان یکی شهرناز، دگر پاک دامن به نام ارنواز. به ایوان ضحاک بردندشان، بر آن اژدهافش سپردندشان. بپروردشان از ره جادویی، بیاموختشان کژی و بدخویی. ندانست جز کژی آموختن، جز از کشتن و غارت و سوختن. چنان بد که هر شب دو مرد جوان، چه کهتر چه از تخمه پهلوان. خورشگر ببردی به ایوان شاه، همی ساختی راه درمان شاه. بکشتی و مغزش بپرداختی، بر آن اژدها را خورش ساختی. دو پاکیزه از گوهر پادشاه، دو مرد گرانمایه و پارسا. یکی نام ارمایل پاک دین، دگر نام گرمایل پیش بین. چنان بد که بودند روزی به هم، سخن رفت هر گونه از بیش و کم. ز بیدادگر شاه و ز لشکرش، وز آن رسمهای بد اندرخورش. یکی گفت ما را به خوالیگری، بباید بر شاه رفت آوری. وز آن پس یکی چاره ای ساختند، ز هر گونه اندیشه انداختند. مگر زین دو تن را که ریزند خون، یکی را توان آوریدن برون. برفتند و خوالیگری ساختند، خورشها و اندازه بشناختند. خورشخانه پادشاه جهان، گرفت آن دو بیدار دل در نهان. چو آمد به هنگام خون ریختن، به شیرین روان اندر آویختن. از آن روز با نان مردم کشان، گرفته دو مرد جوان را کشان. زنان پیش خوالیگران تاختند، ز بالا به روی اندر انداختند. پر از درد خوالیگران را جگر، پر از خون دو دیده پر از کینه سر. همی بنگرید این بدان آن بدین، ز کردار بیداد شاه زمین. از آن دو یکی را بپرداختند، جز این چاره ای نیز نشناختند. برون کرد مغز سر گوسفند، بیامیخت با مغز آن ارجمند. یکی را به جان داد زنهار و گفت، نگر تا بیاری سر اندر نهفت. نگر تا نباشی به آباد شهر، تو را از جهان
دشت و کوه است بحر. به جای سرش زان سری بی بها، خورش ساختند از پی اژدها. از این گونه هر ماهیان 30 جوان، از ایشان همی یافتندی روان. چو گرد آمدی مرد از ایشان 200، بر آن سان که نشناختندی که کیست. خورشگر بدیشان بزی چند و میش، سپردی و صحرا نهادند پیش. کنون کرد از آن تخمه دارد نژاد، کز آباد ناید به دلبرش یاد. پس آیین ضحاک وارونه خوی، چنان بد که چون می بدش آرزوی. ز مردان جنگی یکی خواستی، بکشتی چو با دیو برخاستی. کجا نامور دختری خوب روی، به پرده درون بود بی گفت گوی. پرستنده کردیش بر پیش خویش، نه به رسم دین و نه به رسم کیش.